با سلام خدمت عزیزان. شروع به کار واحد 6 طبقه 9 واحده از آقای خاکبازو داریم که گفته بودیم میخوایم شروعش کنیم. اینجا با سنگ کاتمر گرانیت فلیم شده، چرب شده اجرا شده زیر کارش، که این هم یه بند ناودونی خورده. دقت کنید، با جوشکاری و گیره های جوشکاری شده که فعلا گفتنی مهاری باشه برای خود نگهدارندی خود ناودونی. در بحث خود کلیپ قبلی که گفته بودم باید خود تمام ستون ها راویز و جوشکاری بشن، اینجوری باید بشه. متاسفانه خیلی ها بهش توجهی ندارن و بدون راویز ستون های بتونی رو نما میکنن که این به مرور زمان ول میشه نما. این سبک باید کل ستون ها راویز بشن که بتونیم انشالله نمای با کیفیت و زیبایی رو داشته باشیم. با ما همراه باشید، ما رو ساب کنید، لایک کنید تا انرژی باشه برای ادامه کار. ممنون از شما.